درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. آقا امروز در خدمتتون هستم با بررسی یکی از جدیدترین ساعت‌های برند شیائومی، یعنی ردمی واچ 5. تشکر میکنم از فروشگاه جانبی دیجیتال که این محصول واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس سایت و پیجشون رو همین پایین براتون میذارم. فروشگاه به شدت معتبر و کاردرستیه. ویدیو رو لایکش کنید، کانالم ساب کنید. بریم تو بررسی ببینیم این ساعت اصلا ارزش خرید داره یا نه و اصلا چیکار است. بریم تو بررسی. بخش اول طراحی و کیفیت ساخت. جایی که من با طراحی این ساعت واقعا حال کردم. ابعادش، راحتیش، استایلش، همه چیزش خیلی خوبه. اندازش هم جوریه که حتی واسه مچای دست متوسط هم کاملا مناسبه. فریم این ساعت از جنس آلومینیومه و رنگش هم ماته. سمت راستش یه دکمه از جنس فولاد ضد زنگه که هم به صورت فشاری هم چرخشی. کار اصلیش اینه که وارد بخش منو میشه و میتونید توی قسمت‌های منو باش اسکرول کنید پایین بالا. کنار همین دکمه یه میکروفون و یه اسپیکر. سمت چپ این ساعت هم یه میکروفون دیگه است. بله، این ساعت 2 تا میکروفون داره. توی بخش پشتی سنسورهای سلامتی به علاوه یه پین شارژ و تو قسمت جلویی هم صفحه نمایش با شیشه خمیده محافظت میشه. بندای این ساعت سیلیکونیه و هر چقدر از راحتی این بندا بهتون بگم واقعا کم گفتم. توی این مدت به هیچ عنوان مچ دست منو اذیت نکرد. ضمن اینکه از طریق این دکمه‌ای که پشت ساعته خیلی راحت باز و بست میشه، منتها با این مکانیزمش گمون نکنم بندای افتر مارکتش خیلی راحت توی بازار پیدا بشه. در این حال این ساعت از گواهی 5 ATM من پشتیبانی میکنه که میتونه تا عمق 50 متری آبم مقاوم باشه. منتها 2 تا ویدیوی قبلی بهتون گفتم تو ویدیوی بررسی گلورینی GX اسپورت از این کارا نکنید. حالا در حد یه دست و صورت شستن باشه مشکلی نیست، ولی تو آب نبرید، یه موقع کلا خراب میشه. به طور کلی کیفیت ساختش واقعا عالیه. از نظر راحتی هم روی مچ دست فوق العاده است، فوق العاده. صفحه نمایش این ساعت امولد 60 هرتزی، ابعادش 2.7 اینچه. از آلویز آن دیسپلی یا همون صفحه نمایش همیشه روشن هم پشتیبانی میکنه که هر کدومش مطابق با همون واچ فیسیه که شما روی صفحه نمایش تنظیم میکنی. درخشندگیش هم میتونه به 1500 نیت برسه. نکته مثبت در مورد این صفحه نمایش اینه که سنسور نور محیط هم روی خودش داره که درخشندگیشو به صورت خودکار تنظیم میکنه. توی محیط باز خیلی راحت شما میتونی محتوا رو توی این صفحه نمایش ببینی و توی محیط تاریک هم نورش کم میشه. برای مصرف باتری خیلی بهتره. کنتراست، درخشندگی و خانایی این صفحه نمایش واقعا عالیه. حاشیه‌اش خیلی کمه و از همه مهمتر اینکه دریافت لمسش بسیار خوبه. توی بعضی از ساعت‌ها مثلا وقتی میری توی منو انگشت رو از سمت چپ به راست میکشی که برگردی منوی قبلی، این اتفاق نمیفته گاهی وقتا، ولی توی این صفحه نمایش همیشه به خوبی عمل کرد و دریافت لمسش واقعا خوبه. در کل صفحه نمایشش رو من واقعا دوست داشتم و هیچ ایرادی نمیتونم بهش بگیرم. اینم بهتون بگم که نرم افزار این ساعت مخصوص ساعت‌های شیائومیه که با هایپر او اس تلفیق شده و با ترکیب صفحه نمایش 60 هرتزیش یه تجربه خیلی نرم و روون بهتون میده. رابط کاربریش، محیط کاربریش کاملا نرم و روونه. خب اینجا میخوام چند تا از قابلیت‌های این ساعت رو بهتون بگم که اولیش مکالمشه. کیفیت اسپیکر این ساعت کاملا معمولیه، یعنی توی جای خلوت صدای مخاطب رو خوب میتونی بشنوی، ولی توی جای شلوغ کلا هیچی نمیشنوی. اول ویدیو هم بهتون گفتم که این ساعت روی خودش 2 تا میکروفون داره که باعث میشه صدای شما برای طرف مقابل خیلی بهتر و واضح‌تر بره. من با چند نفر صحبت میکردم، باورشون نمیشد من دارم با ساعت باهاشون صحبت میکنم. مثلا موقع رانندگی دستت روی فرمونه نیاز نیست دستتو بیاری جلوی دهنت، همونجا باشه صحبت کنی، طرف صدای شما رو میشنوه. فکر میکنم مکالمش قابل قبول و حتی خوبم باشه. قابلیت بعدیش اینه که این ساعت حافظه داخلی هم روی خودش داره، منتها حجمش خیلی کمه. یعنی حجمش حدوداً 165 مگابایت اگه اشتباه نکنم. میشه مثلا 10 تا دونه 15 تا آهنگ کلا روش ریخ. و نکته مثبتش اینه که میشه از روی خود ساعت هم به موزیک ها گوش کرد و هندزفری هم بهش متصل میشه. موقع ورزش کردن اصلا نیاز نیست که شما گوشی همراه خودت ببری، هندزفری رو مستقیم به این متصل میکنی و خیلی راحت آهنگتو گوش میکنی. منم تستش کردم، خیلی خوب جواب میده. در این حال با توجه به اینکه حافظه داخلی هم داره میتونه صدا رو هم ضبط کنه که خب ظرفیتش خیلی کمه، فکر نمیکنم بیشتر از 1 ساعت صدا ضبط کنه. سنسورهای سلامتی این ساعت میتونن ضربان قلب، اکسیژن خون، میزان استرس، میزان خواب و سلامت بانوان رو با دقت نسبتاً بالایی اندازه بگیرن. خود شیائومی گفته که توی این ساعت از یه چیپست جدید استفاده کرده که میتونه توی بخش سلامتی عملکرد بهتری داشته باشه و من این ساعت رو
بخش سلامتیشو، سنسورهای سلامتیشو با ساعت‌های دیگم تست کردم. اختلافش خیلی ناچیز بود. میتونم بگم که توی بخش سنسورهای سلامتی عملکردش قابل اعتماده. توی بخش ورزشام این ساعت از 150 تا حالت ورزشی مختلف پشتیبانی میکنه که قابلیت اتو ترکینگ هم داره. یعنی چند تا از ورزش‌ها رو خودش به صورت هوشمند متوجه میشه. من روی موتور نشسته بودم، بهم پیام میداد روی دوچرخه نشستی، بیا گزینه استارتو بزن تا ورزشتو ترک کنم. منتها من روی موتور بودم. در کنارش این ساعت جی پی اس هم روی خودش داره که عملکردش واقعا عالیه. ببینید من اکثر ساعت‌های هوشمند رو توی محیط باز تست کردم، جی پی اسش خوبه. توی محیط بسته معمولا جی پی اس کار نمیکنه، اما این ساعت توی استودیو که الان دقیقاً اینجا پنجره است خیلی خوب جی پی اسش میتونه سیگنال های ماهواره رو پیدا کنه و موقعیت مکانی رو نشون بده. این باعث میشه که شما موقع ورزش کردن اصلا نیاز به گوشی نداشته باشی. با خود ساعت میری، موقعیت مکانی تو کامل ضبط میکنه و میفرسته روی گوشی، میتونی خیلی راحت ببینیش. اما بریم سراغ بخشی که من واقعا عاشق این ساعت شدم، بخش باتریش. ظرفیت باتری این ساعت 550 میلی آمپره که از طریق یه شارژر مگنتی که توی جعبش هم هستش میتونه تقریبا توی 2 ساعت 2 ساعت و نیم شارژ بشه. اما نگم براتون از شارژ دهیش که واقعا عالیه. این ساعت توی استفاده نیمه سنگین با آلویز آن دیسپلی روشن راحت یه هفته بهتون شارژ میده و اگه یه مقدار سبکتر استفاده کنی، آلویز آن دیسپلی رو خاموش کنی، میره بالای 10-12 روز. یعنی جوری میشه که خودت میگی من کی اصلا اینو شارژش کردم. شارژ دهیش واقعا معرکه است. و اینم بهتون بگم که اگر از جی پی اس استفاده کنی، ورزشکار باشی، نهایتا 2-3 روز شارژ میده. جی پی اس خیلی از باتری استفاده میکنه. در کل شارژ دهیش واقعا عالیه. خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، بخش نرم افزارش که یه سری توضیحات هم اینجا بهتون میدم. این ساعت از بلوتوث نسخه 53 پشتیبانی میکنه که اتصال بین ساعت و گوشی واقعا پایدار و خوبه. مثل بعضی از ساعت‌های هوشمند نیستش اتصال گوشی یا ساعتی قطع بشه، نه واقعا اتصالش خوبه. و اینکه این ساعت نسخه گلوبال از ردمی واچ 4، یعنی سال گذشته. یادمه که شیائومی زبان فارسی رو از توی ساعت‌های هوشمندش حذف کرد. از زبان فارسی پشتیبانی نمیکنه اینم، ولی نوتیف ها و پیام های فارسی رو خیلی خوب و با خط خانا بهتون نشون میده. اما بریم سراغ خود نرم افزارش. این ساعت از طریق نرم افزار می فیتنس هم به گوشی های آیفون و هم به گوشی های اندرویدی متصل میشه. ریجنش رو گذاشتم روی امارات و خیلی راحت متصل شد. وقتی وارد نرم افزارش میشید، بخش اول سمت چپ اون پایین بخش هلسه که اطلاعات مربوط به سلامتی، قدمایی که برداشتی، کالری که سوزوندی، میزان خواب، ضربان قلب، اکسیژن خون، این چیزا رو اینجا بهت نشون میده. بخش بعدیش ورکاوته که ورزش هایی که قبلا انجام دادی اینجا بهت نشون میده، میزان مسافتی که طی کردی، کالری که سوزوندی و با توجه به جی پی اسش مسیری که طی کردی. بخش سومش بخش دیوایس دیگه، اطلاعات کامل و تنظیمات خود ساعت دقیقاً اینجاست. اون بالا درصد شارژ خود ساعت رو نشون میده، پایینترش بخش واچ فیسه که 200 تا واچ فیس بهتون میده، یکی از یکی خوشگل‌تر. واقعاً واچ فیساش همه خوشگله و قابلیت شخصی سازی هم داره. یعنی مثلا مثل اپل واچ و گلکسی واچ میتونی رنگ بعضی از این واچ فیس ها رو عوض کنی، یه طراحی که خودت دوست داری و روش پیاده کنی. من واقعا با واچ فیساش حال کردم. پایین ترش بخش تنظیمات نوتیفیکیشن و کال یا تماسه که میتونی از اینجا خاموش روشنش کنی. یه چیز جالب در مورد نوتیفیکیشن های این ساعت بهتون بگم، ببخشید. یه چیز جالب بهتون بگم، زمانی که این ساعت رو میخوای فعالش کنی ازت میپرسه که میخوای نوتیفیکیشن ها یا حالا اعلان ها رو شخصی سازی کنی یا اینکه تمامی اعلان هایی که روی گوشیت میاد اینجا هم نمایش داده بشه. یعنی چی؟ یعنی اگه مثلا شما روی گوشی اعلان های تلگرام رو بسته باشی، روی ساعت هم بهت نشون نمیده و این خیلی خوبه. پایین ترش تنظیمات مربوط به سلامتی، از این قسمت میتونی ضربان قلب، اکسیژن خون، میزان استرس، میزان خواب خاموش روشنش کنی. پایین ترش بخش اپس، تنظیمات مربوط به موزیک، آلارم، آب و هوا اینجاست. از همین قسمت موزیک میتونی روی ساعت موزیک انتقال بدی که بهتون گفتم. پایین ترش بخش سیستم، چیدمان اپ ها و نوع نمایش منو رو از اینجا میتونی تغییر بدی. بخش ویبره پایین تره که در مورد ویبرش بهتون بگم واقعا عملکردش خوبه. یعنی دقیقاً مثل ساعت‌های پرچمدار، یه ویبره نرم پرقدرت
و بدون صدای اضافی تولید میکنه. من باهاش حال کردم. کلی هم میتونی تنظیمش کنی برای حالتهای مختلف. پایین ترش بخش فایند دیوایسه که اگه مثلا ساعت یه جایی افتاده باشه خیلی راحت میتونی پیداش کنی. برگردیم عقب، بخش سکیوریتی که از این قسمت میتونی روی ساعت پسورد بذاری. بخش بعدیش هم موره که مهمترین قسمتش بخش آپدیته. همون اول یه آپدیت براش اومد، من روش نصب کردم، دیگه هم آپدیت نیومده. به طور کلی نرم افزارش واقعا کامله، منتها ای کاش حافظه داخلیش بیشتر بود که بشه آهنگای بیشتری رو روش منتقل کرد. خب اینم از بررسی شیائومی ردمی واچ 5. بریم سراغ جمع‌بندی. اینجوری میخوام بهتون بگم، من اگه خودم زیر 10 میلیون تومان بخوام یه ساعت هوشمند بخرم، این ساعت یکی از انتخابای اولمه. میدونی چرا؟ چون درسته که امکانات عجیب غریب و خفنی بهم نمیده، مثلا سنجش ارتفاع سطح دریا، سنجش فشار هوا، اینا رو نداره، اما اون قابلیت هایی هم که داره به درستی و به خوبی کار میکنه. همین برای من کافیه. امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه. ویدیو رو لایکش کنید، کانالم ساب کنید. خیلی مخلصم. خداحافظ.